نخستین محمد ابن عبدالله و خلفای راشدینش هست. اونها ضدیت داشتن، در ابتدا گفتم بهتون آیه سوره روم رو خوندم براتون و غیره، با فرهنگ و تمدن پادشاهی و امپراتوری های بزرگ، فرمان روی آریای ایرانی و دانش و علمی که ما در اوستا در مورد پزشکی اصلا مبحث داریم صحبت میشه. من در آیین اوستا شهر دادم، سه نوع پزشکی ما داشتیم. اون اصلا چون دوشم پزشکن چی؟ توف منداخت با توفش زخمای مردم پاس خوب بکنه. خب این ضدیتی که با فرهنگ و تمدن و اندیشه و اقتدار و فرمانروایی ایرانی آریایی در هنگامی یه زایش حزب سیاسی حزب الله، قرآن خودش اسلام رو میگه حزب، حزب الله. من یکی از کتابام هم به فرانسوی هست که اسلام دین نیست، یک حزب سیاسی است، خودش داره میگه یک دکان سیاسی است برای نابودی فرهنگ و تمدن ایران، و میگه فإن حزب الله هم الغالبون، یعنی اسلام رو حزب میدونه برای نابودی ایران هم فقط اومده، فقط ایرانی ایران نابودی ایران. خب حالا این رو شما دقیقاً در تمامی فرهنگ ها و تمدن هایی که حاکم شده بر ایران و شیعه بوده میبینید. صفویه ببینید چقدر قتل عام کرد، چقدر آدم ها رو به جرم سنی بودن و به جرم اون و این هم ایرانی بودن قتل عام کرد. همین خمینی وقتی که اومد چقدر آدم ها رو کشت، از بچه 12-13 ساله رو کشت. شما برو تا آدم های دیگه، الان که ما در خرداد ماه هستیم، خرداد ماه سال 60 که شروع کرد به قتل عام مردم، بچه ها رو به جرم داشتن دوریالی در جیب اعدام کردن. خرد ببخشید، تعداد بسیار زیاد بچه ها رو سال 1160، یعنی 40 سال پیش، 60 تازی، بچه های ما رو، فرزندان دلیر ایرانی آریایی رو به جرم داشتن نمک و فلفل در جیب اعدام کردن بدون اینکه اسمشون رو بدونن. گفتن این بچه تیمی بودی، خانه تیمی، این دوزاری رو زنگ می‌زده به خونه‌های تیمی، نمک فلفل تو جیبش بوده که بریزه تو چشم ما. بعد اون ابله‌های نادان بیمار روانی که گربه می‌کشت رو گذاشتنش قاتل خلخالی، خلعتبری که انرژی اتمی رو آورده میگیره اعدام می‌کنه. خب وحشیگری اینها، یعنی دقیقاً قتل و کشتار اونها رو اینها کردن. شما در نظر بگیرید سال 60 تا 68 تا 70 بیش از 120 هزار نفر از بهترین جوانان ما کشته شدن، از بهترین فرماندهان، خلبانها، تکاوران، ارتشیان ما کشته شدن. کسانی که براشون چقدر پول محمد رضا شاه خرج کرده بود اینها رو کشتن، کسانی که گنجینه میهن بودن از بین بودن. هویدا سالها حکومت کرد، کبریت قیمتش فرق نکرد، خودکار بیچ قیمتش فرق نکرد. اینها ثانیه‌ای دارن چه میکنن؟ هویدا رو یهو میبرن جلو جوخه و اعدام میکنه. اصلا تو را یارون هادی قفاری دیوانه با گله میزنه. بعد جالب، قاتل هادی قفاری مشخصا که الان زنده است میاد تو خیابون راه میره، تو تلویزیون صحبت میکنه، باش حرف میزنن، سوال پرسش، هیچ اولاق و میهن پرستی، هیچ بابک خرمدینی، هیچ سرباز آریایی رو پیدا نمیشه برو عمامه رو بگیره ببنده بکشدش مثل حیوان بر روی زمین. و بعد ما تا الان ما مست و معتاد و خمار این اسلامی هستیم که ما رو نابود کرده. و از همه مهمتر الان نشانه و فره اهورای ایرانی ما رضا شاه بزرگ است، فرزندش محمد رضا شاه است. این دوتا که ایران رو از شپش، قحطی و خوشسالی و کشتار میلیون ها ایرانی، میدونید که کشتار شنیدید دیگه، اون نمیخواد اینجا بگم، نجات دادن. و بعد خود این سادات تازیه حاکم میدونن اینها چه خدماتی کردن، اما چون تاریخن ساداتن، سیدن، تاریخن ضد ایران هستن، هر که به ایران خدمت کرده رو باید نابود کنن. باید یه نقطه ضعف پیدا کنن که رضا شاه پیش از این که شاه بشه با انگلیس ها صحبت کرد. کمک تو میتونی نکنی، انگلیس تو ایران حاضره، ایران مستعمره انگلیسه، متفقین تو ایران وارد میشن محمد رضا شاه شاه میشه، باید با اونو مذاکره کنی، ولی تا قدرت میگیره ترتیب همه اونا رو میده. این اونا از تو بهتر میدونن این سادات تازی، ولی همونی که رفیق توئه، همسایه توئه، اون داره تشکیلاتی انجام میده کارشو. چرا؟ چون سید عربه. ما سیدای ایرانی رو بهشون گفتم، اونایی که سید ایرانی هستن، سیادت و نیاکانشون خریدن،
برمیدارن سیدی رو میذارن کنار از اسمشون و ایرانی به ایرانی میاندیشه و افتخار میکنه. سید هایم که عرب بودن الان در چندین نسل در ایران زندگی کردن، در قدرت نیستن، سیادت رو میذارن کنار، با مردم زندگی میکنن و ما هیچ مخالفت و ضدیتی با سید و یا عرب نداریم. ولی با تمامی اون کسانی که در قتل عام مردم ما از 1400 سال پیش تا به امروز دست داشتن و همین الان دست دارن، با ایشون درگیریم. این آقایی که الان آقای اعدام نام گرفته میخواد فردا بشه رئیس جمهور. خود آقای خامنه‌ای چقدر آدم کشته تا حالا؟ خود خمینی چقدر آدم کشت؟ خمینی صحبتاشو گوش کنین، میگه اگه رأی ندی زنت بهت حرومه. خمینی میگه آقا ما بنزین کافی نکشتیم، من معذرت میخوام بنزین کافی نکشتیم. وقت توی ابله فراموش میکنی میای تبلیغ حسن خمینی رو میکنی که حسن خمینی گفت دموکراسی دموکراسی پدر سوخته، تو در سال 72 میلیارد پول میگیری چه گاهی میخوری تو مملکت؟ در مسافر ری داوود میرباقری از زبان کیان رویگری، رضا رویگری میگه من در قارها میخوابم و فراری، تو در کاخهای ما داری زندگی میکنی. تو دختران ما رو دم هجله بودن، دم عروسی بودن، از هجله و عروسیشون دزدیدی، به عنوان جزیه بردی، از آن خودت کردی. چی داره همین الان مگر میکار نمیکنن؟ خمینی داره میگه که زنت بهت حرام میشه اگر رأی ندی. مردم تا کی تازی پرست؟ تا کی سید پرست؟ سید تو خونته، کنار گوشته. اگر ایرانی نیست، اگر ایرانی نمیاندیشه، اگر داره سیادت میکنه به زبونهای مختلف، آقا منبعش کیه؟ این تاریخش از کجاست؟ آقا او یارو دیگه اومده اینو گفته، اون تاریخ اینو گفته. پیش از این که به اینها شما بخوان توی اینجا پاسخ بدید، بچه ها عزیزان من گوش کنید، پیش از این که بخوان به اینها پاسخ بدین، بهش بگید میدونم تو سیدی. رضا شاه آمد سیدی رو دکونش بست، گفت اینا اجازه ندارن خمس بگیرن 20% درآمد مردم رو، گفت اجازه ندارن لباس سیدی تنشون کنن تبعیض نژادی در جامعه بیافرینند. خب مخالفن، بابای بنی صدرشون گرفته سید آیت الله بوده تا خود همه اینا همشون آخوند آیت الله، همشون همه اونایی که اومدن به پادشاه کاغذ دادن که بخون من توبه کردم، آقای نصر سید الان که از رهبر بزرگ اسلامه، آقای قطبی سیده، فرزند قطب الدین گیلانی است. ایران رو نابود کردن، سیدها کردن، چون تشکیلاتی عمل میکردن، چون با تشکیلات، من و تو تشکیلات نداریم، الان هم خر میشیم. بعدم من دیدم این صفحه دروغ و خرافات رو دیدم، میان شما رو میزن سر کار. وقتی که میاد یارو حزب اللهیه، یارو سیده، یارو تازیه، با زمان فارسی 50 مطلب مینویسه سر هیچ، بعد تا 5 دقیقه میگذره 400 پیام اومده، اونا رو حتی خودش هم نخونده. برای اینه که شما چون کارتون درسته بچه ها، کار شما رو از بین برن، هیچ کس نمیخونه اونا رو. وقتی که شما میاین در عرض، من شمردم در عرض 10 دقیقه 400 پیک اومده بود. کی میاده 400 تا رو بخونه؟ مثل ما وقتی کار تلویزیون میکنیم، اگه بگیم برنامه زنده است تلفن کنیم، یارو میاد یک زنگ میزنه که ما رو ببره تو حاشیه، از این بعد حاشیه رو من اسمش میذارم توی باقلی ها ببره، بعد ما رو گممون بکنه از هدفمون. من بسیار سپاسگزار مهر ادمین عزیز هستم به این خاطر که گفت ما پرسش ها رو می‌نویسیم، شما پاسخ میدی صوتی، به خاطر اینکه نمیخوام مردم بیان، مردم کلمه، چون اینا میان ما رو میبرن به حاشیه. ما آقا هر روز دارن میبرن به حاشیه، بچه ها هر روز تو حاشیه هستیم، هر روز یک سری مزدورهایی که لشکر سایبری تازیان، سادات تازی هستن. ما با ساداتی که عرب باشن یا کشورهای عربی یا سید باشن بر علیه ملت ایران کاری نکنن، هیچ کاری نداریم، چاکرشون هم هستیم. من دستشون هم میبوسم، دست سیدی که به ایرانی ستم نمی کنه رو من میبوسم. مثل آیت الله جزائری گوش کنید صحبتاشو، مثل کمال حیدری، مثل آقای برقعی و دیگران. ما عربی که در ایران زندگی میکنه، خونه خودشه، خانوادهش اونجا هستن، سرزمین خودشه، به ایرانی ستم نمی کنه، ایرانی رو قتل عام نمی کنه، ایرانی رو به جرم ارتداد، الحاد، محدور الدم نمی دونه، نمی کشه، چاکرش هم هستیم. اما با سادات تازی که می کشن با کادر، با چاقو، با زبان نابود می کنن، 14 قرن کردن، بچه ها با افتخار بگید
با سادات تازی در نبرد. کاملا دشمن اسلام با ایران، یعنی مبانی